سلام به همگی. از اونجایی که دروغ‌های صدا و سیما تو هفته گذشته رو اعصاب همه رفته بود، توی این گزارش کوتاه فقط می‌خوایم یک نمونه رو واکاوی کنیم و ببینیم که اخبار 23 چه حجمی از دروغ رو توی یک گزارش 6 دقیقه‌ای می‌تونه جا بده. تقریبا به فیلم حجم دروغ گفته زکی. گزارش می‌خواد مثلا به این سوال جواب بده که چه شد که مسیر یک اعتراض آرام به این فضای ناآرام رسید؟ حالا ببینیم که برای جواب این سوال گزارشگر چی پیدا کرده. این یک کانال منتسب به گروهک منافقین و سرکرده آنها مریم رجوی است. شاخ. یه بار روی همین صفحه خوب دقت کنید تا ببینیم که گزارشگر برای به هم بافتن زمین و آسمون چیکار کرده. اومده یک گروه جدید درست کرده که فقط 5 ممبر داره. تلگرام بازها همه میدونن که فرق گروه با کانال توی نمایش اینه که در کانال پست‌ها به دیوار چسبیده، ولی در گروه پست‌ها به اندازه جای عکس پروفایل از این دیواره فاصله دارن. پس این یک گروه کانال نیست. بعد اومده همه پست‌هایی که نیاز داشته سر هم کنه رو پشت سر هم از کانال‌های مختلف فوروارد کرده توی این گروه. اسم و پروفایلش که رنگ سبز داره رو هم تار کرده، ولی میگه این کانال منتسب به مجاهدینه. بعد عکس مسعود رجوی رو نشون میده، پیامش رو پخش میکنه، ولی اسم مریم رجوی رو میاره. منافقین و سرکرده آنها مریم رجوی است. شاه هر چند دقیقه یک بیانیه صادر کرده و میدان جنگی را برای کشورمان ترسیم میکند با آموزش شلیک مستقیم. ببین این اصل هست. بله، اینجا میبینید که این پست آموزش سلاح از یک کانال دیگه توی همون گروه سبز رنگ فوروارد شده و اصلا ربطی به کانال مجاهدین نداره، ولی توی جمله بندی این کلیپ رو چسبون به همون پیام مسعود رجوی. میدان جنگی را برای کشورمان ترسیم می‌کند با آموزش شلیک مستقیم و همچنین آموزش ساختن مواد آتش‌زا. با دست اونها رو پرتاب کنید، ولی خب مراقب باشید. این پست هم همونطور که می‌بینید مال کانال صدای مردم یا همون آمد نیوزه که هیچ ربطی به کانال مجاهدین نداره، ولی داره همینطوری همه رو به هم دیگه میدوزه دیگه. برای این کار جوانانی که روحیه تخریب دارن بسیار مستعد. همه اینا رو چید که برسه به این. یعنی میخواد بگه اوضاع مملکت به راهه، همه چیز گل و بلبله، فقط مشکل تو جوانای مملکته که روحیات تخریبی دارن. یعنی انگار این جوانا ژن دینامیت دارن، فقط میخوان بترکونن. همین که تو تلگرام یه پست ببینن شارژ میشن، راه میافتن میرن تخریب. یعنی مشکل دیگه هم ندارن ها، همشون مازراتی زیر پاشونه، شغل خوب، آینده خوب، خونه ویلایی، زندگی، خانواده، همه چی تامینه، ولی عشق تخریب دارن. شیوه تکراری، همان روش کشتن بیگناهان، کاری که تاکنون منافقین با 17,000 ایرانی انجام دادن. بعد پارو گذاشته رو پدال بافندگی داره همینطور میبافه. یه دفعه از شهید قیام بحث کرد به 17,000 کشته. بعد اصلا اون روز کی سلاح داشته، کی کشته، کدوم مجاهدین؟ بعد این جوان تو صف مردم بوده، سلاح دست مامورای انتظامی و بسیج بوده. کلانتری تو سرکان که داره سمت معترضین تیراندازی میکنه. گزارش کاری به این چیزا نداره، میخواد ببافه فقط. بلافاصله یکی را میاره که اثبات کنه که این قتل کار مجاهدین بوده. از طریق دایرکت تو اینستاگرام بهم پیام دادن. تقریبا 3 ماه پیش بود. ازم میخواستن دیوان نویسی و شعار نویسی و عکس آتیش زدن و بنر چسبوندن و اینا. مثلا دموکراسی آزادی با مریم رجوی. میدونستی انقلاب چه اتفاقی داره میفته؟ آره، از کانال تلگرام خودش، پستای خودش به مثلا تاریخ و ساعت همه شهر رو که میخوان تظاهرات کنن واسه من میفرستاد. فیلمبرداری کنه، شعار بکنه. پس چی شد؟ کو اسلحه‌اش؟ این که سقف شعار نوشتنه. باز حداقل نفر آوردی اعتراف اجباری بگیری، یه چیزی میگفت که یکم هیجان بده به داستان. این که کاری نکرده اصلا. در این کانال ها به لیدرهای خود نشان میدهند که چطور راننده یک ماشین آتش نشانی را به قول معروف خفت کنند و اینگونه مردم کشته شوند. یعنی کشتن انسان ها به این پیچیدگی واقعا به عقل آل کاپون هم نمیرسه. این که بری اول یه ماشین آتش نشانی گیر بیاری، بعد رانندش رو خفت کنی، بعد کامیون آتش نشانی رو هل بدی بخوره به یه پراید تا اونجا یه آدمی کشته بشه. ببینید مغز جفنگ باف باید چقدر کار کرده باشه تا این سناریو رو بیرون بکشه. یا
مثلا روش کور کردن راننده آمبولانس ها در این کانال منافقین آموزش داده می شود. همونطور که ملاحظه می کنید هنوز تو همون گروه سبز هستیم و خب شما می تونید اینجا راحت هر چیزی بنویسی و یک کلمه کور کردن هم ازش بکشی بیرون و بگی اینجا مجاهدین دارن آموزش کور کردن راننده آمبولانس میدن. بگذاریم از اینکه اصلا این اتفاق کجا رخ داده، تو کدوم یکی از فیلم های قیام شما مشاهده کردید که یک کسی یک راننده آمبولانسی رو کور کرده باشه، ولی چون هدف توی 23 فقط دروغ گفتنه دیگه اینم میگه. کانال هایی که به نام آزادی نحوه ساختن کوکتل مولوتوف را آموزش میدهند تا اموال عمومی اینگونه به آتش کشیده شود. باز ببینید که مخاطب رو چی فرض کرده. میگه چون توی یک کانال تلگرام آموزش کوکتل گذاشته بودن، جوونا اموال عمومی رو آتیش دادن. یعنی آموزش درست کردن کوکتل قبلش هیچ جا وجود نداشت، تو همین یه هفته رونمایی شد. بابا هر الف بچه الان کوکتل رو گوگل کنه میدونه که از 100 سال پیش تو جنگ داخلی اسپانیا کوکتل مولوتوف اختراع شده بود. 40 سال پیش تو همین ایران تو انقلاب 57 همه استفاده کردن. بعد تو عصر اینترنت و ویکی‌پدیا اولین بار توی یک کانال تلگرامی این اختراع رونمایی شد. بعد این جوونام همین که توی کانال اینو دیدن راه افتادن رفتن اموال عمومی رو آتیش زدن. ها بابا به خدا تو کلش آف کلنز هم یک فرمان میدی انقصری اجا نمیکنن. یعنی چی فرض کردی مخاطبت رو؟ هرچند قرار بود در این اعتراض ها مشکلات معیشتی مردم گفته شود، اما ظاهرا مطالبات مردم دزدیده شد و جای آن خسارت به اموال عمومی گنجانده شد. چجوری مطالبات مردم دزدیده شد معلوم نیست، ولی فرضیه گزارش اینه که چند تا کانال تلگرام بودن که مطالبات رو دزدیدن و بعد هم مردم دیگه رفتن یهویی فرمانداری آتیش زدن، خودروی انتظامی، پایگاه بسیج آتیش زدن. البته اینم بگم که توی گزارش به این چیزا اصلا اشاره نمیکنه ها، هیچ اشاره‌ای هم به این که عکس‌های خامنه‌ای رو آتیش زدن و عکس خمینی رو جر دادن اینجا انجام نمیشه. چون فرضیه 23 اینه که ملت برای این اعتراضات هیچ دلیلی نداشتن، اومده بودن پارک تفریح، یه دفعه توی گوشه تلگرامشون نگاه کردن، این پست‌ها رو دیدن، از خود بیخود شدن، رفتن سراغ اموال عمومی. به خاطر همین دولت مجبور شد در یک اقدام انسان دوستانه تلگرام رو ببنده. قرار شد استفاده از تلگرام و فضای مجازی محدود شود. باز همش زیر سر خطه‌ای از بیرونه. یعنی خود مردم مشکلی با گرونی، اختلاس، حجاب اجباری، زندان، فساد ندارن، ریموت کنترلشون دست بیرونیاست. همین که از بیرون بزنن پلی، ماجرا شروع میشه. خارج شدن منافقین از محدوده فضای مجازی ایرانی‌ها این شب‌ها آرامش متفاوتی برای شهروندان به همراه داشته. بله، تازه چیزی هم بدهکار شدیم. فکر کنم ملت باید به زودی عوارض فیلترینگ هم بپردازن. یعنی به خاطر این خدمات ارزنده حکومت که با فیلترینگ تونست آرامش ایجاد کنه، یه لوح تقدیری، سکه، عوارضی چیزی هم دیگه باید به دولت بدیم دیگه احتمالاً دیگه. خود مردم هم حتما با فیلترینگ موافقن دیگه ها؟ با فیلترینگ تلگرام، اینستاگرام و فضای مجازی موافقید یا نه؟ نه موافقی؟ نه، اصلا موافق نیستم. نه معلومه نه. نه نه، کسی موافق نیست. از وقتی تلگرام فیلتر شده ما زندگیمون مختل شده. اصلا. چرا؟ علتش این بود که من با بچه‌هام در ارتباط بودم، هزینه‌ام کمتر می‌شد اینجوری. از هیچ کس خبر نداریم. چون بستگانی در جای کم، خواهرم، برادرم، دخترم و پسرم و من خارج از کشور، شهرستان‌های اینا هستن. یه گروهی داریم که همه از حال هم باخبریم از طریق این فضای مجازی. الان همه اینا قطع شده، خب لطمه روحی به من زده شده که بی‌خبرم از همه اینا.